آروم باش عزیز دلم، آروم باش. چی شده حاله؟ الان حالت خوبه؟ نه دراز بکش. دراز بکش عزیزم. نه. چیو داری میبینی؟ آروم باش. پیش عمو جان بودی، اونجا قش کرده بودی. قش؟ آخه حمزه چرا حرفو کش میدی؟ ببین چطور هراسون شده، ببین دخترم رنگ و روش پریده. عمو اینا یه مهمون داشتن. نه مامان بزرگ نفر بود. نه یکی بود. عزیزم مامان بزرگ. چی داری واسه خودت بلغور میکنی؟ مگه اونجا جن دیدی دختر؟ هیچ کس نبوده عزیزم، هیچ کس نبود. تازه به روش اومده، نمیدونه چی داره میگه. راست میگه. اما اینا مهمون داشتن، منم نتونستم ببینمش. اینو بیهوش دیدم، هوش از سر خودم پرید. پس یعنی من توهم نزدم. من خواب ندیده بودم. اون خورم بوده. حاله کجا داری میری؟ نه من باید برم. حاله تو چت شده؟ وایسا. من راست میگم، این حواسش سر جاش نیست. حتما سایه منحوس کسی روش افتاده. تو دخترم آروم بشین، من الان دعا میخونم. دخترم برات دعا میخونم. چیزی نیست دخترم، همه چیز خوبه. تو این دوره اتفاق میفته، چیزی نیست. چطوره ای؟ من چم شده؟ چیزی نشده، من بهت میگم، مطمئن باش. منو ببخشید سمین. سلام علیکم. چطوری قش کرد؟ عمو جان چه شده حاله؟ من؟ آره تو. مادر؟ آره. اولش من فکر کردم الان خیلی زوده، اما من بعدش خیلی خوشم اومد. خیلی ذوق کردم. الان همه خیلی خوشحالم. تو خوشحال نیستی حاله؟ چی شده؟ همه چی خوب عزیزم؟ من میترسم. برای چی میترسی؟ من برای همیشه کنارتم. متشکرم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.